بعد از 1.5 سال تمرین بدنسازی بعضی اوقات با خودم فکر میکنم کاش که یه نفری هم بود این نکاتی که من قراره امروز تو این ویدیو بهتون بگم و به منم میگفت که من نیازی نباشه واسش کلی زمان و هزینه صرف کنم. ولی دیگه مهم نیست، امروز من اینجام تا به شما این نکاتو بگم که دیگه شما هم لازم نباشه کلی واسش زمان و هزینه صرف کنید. پس اگر میخواید این نکات مهم رو بدونید حتما تا آخر ویدیو همراه من باشید. سلام و درود، من تاها هستم و امروز اومدیم با اولین ویدیو رسمی این کانال. امیدوارم که توی این کانال کلی نکات مهم با هم دیگه یاد بگیریم و بتونیم یه گام مهم و هدفمند برای زندگیمون برداریم. اولین و مهمترین نکته که به نظرم مخصوصا توی کشور خودمون ایران خیلی دست کم گرفته میشه و خیلی فکر میکنن هزینه اضافیه گرفتن مربی خصوصی، اونم مخصوصا اول راهه. چرا؟ مربی خصوصی واسه ورزشی مثل بدنسازی کاملا نیازه، به دلیل اینکه شما باید عضلات خودتون رو حداقل بشناسین، یه ایده ای از مفاصل خودتون داشته باشین، یه ایده ای از اصلا بادی انسان، از بدن انسان داشته باشین و بدن خودتون رو حداقلی بشناسید و درست انجام دادن حرکات رو بلد باشید. چرا؟ چون ممکنه شما یه حرکتی رو جوری اشتباه انجامش بدین که بعضی وقتا حتی آسیبای جبران ناپذیری به بدن وارد بشه. حتی آدمای حرفه‌ای مثل رونی کولمن ممکنه گاهی اوقات سر یه اشتباه کوچیک، سر یه حرکت برای همیشه باعث بشن که دوره ورزشیشون تموم بشه و کلا زندگیشون نابود بشه. برای مثال ممکنه شما با یک بار، فقط یک بار انجام دادن اشتباه حرکت ددلیفت آسیبی به مهره‌های کمرتون و کلا کمرتون بزنید که دیگه هیچ وقت نتونید بدنسازی کنید و این خیلی نکته مهمیه. خواهشاً رعایتش کنید. شما حداقل 3 الی 6 ماه اول بدنسازیتون باید با مربی خصوصی باشه. میدونم، متوجهم که هزینه مربی خصوصی یه مقدار توی ایران خیلی زیاده و باعث میشه که فشار روی بعضیا میاد، ولی این ورزش شوخی بردار نیست. شما با یه اشتباه میتونید کاری کنید که تا آخر زندگیتون لطمه‌ای به زندگیتون وارد بشه که دیگه با هیچ عمل و هیچ قرصی جبران پذیر نباشه. احتیاط شرط عقله، پس حتما اینو در نظر داشته باشید که هزینه کردن برای مربی خصوصی دور ریختن پول نیست، بلکه عقل به خرج دادنه و اون پولی که شما دارید به مربی خصوصی میدید در از پولیه که دارید برای ارزش بدن خودتون و سلامتی بدن خودتون خرج میکنید. یه نکته‌ای که به نظرم باید قبل از مربی خصوصی میگفتم و فراموشش کردم ولی الان بهتون میگم اینه که خیلی‌ها فکر میکنن بدنسازی هم مثل بقیه ورزشاست، ولی اصلا اینطوری نیست. بدنسازی با تمام ورزشایی که شما دیدین فرق میکنه. بذارید خیلی خودمونی براتون توضیحش بدم. بدنسازی ورزش پولداریه. حالا یعنی چی ورزش پولداری؟ میدونم الان مثلا میگید پس هادی چوپان چجوری اومد بالا و هزاران نفر دیگر رو مثال میزنید. میدونم منظورم از این که بدنسازی ورزش پولداریه این نیستش که شما باید پولدار باشی تا موفق بشی، نه اصلا اینطوری نیست. بدنسازی ورزشیه که باید براش خرج بکنید. برای برنامه غذایی، برای خورد و خوراکتون باید خرج کنید، برای مکمل هاتون باید خرج کنید، برای آمپولاتون باید خرج کنید، برای انواع اقسام قرصای ویتامین، قرصای چه میدونم آمینو، برای هر چی شما باید توی بدنسازی خرج کنید و خرج ورزش بدنسازی به شدت بالاه و واقعا گاهی اوقات از کنترل خارج میشه. پس اینو در نظر داشته باشید که بدنسازی یه ورزش پرخرجه
و واقعا میتونه برای کسایی که اونقدر پول ندارن یا اونقدر نمیتونن کار بکنن، واقعا من به شخصه این ورزش رو پیشنهاد نمیکنم. نکته بعدی که خیلی کوتاه راجبش صحبت میکنم، چون که دوست دارم یه ویدیو کامل ازش بگیرم و کامل باهاتون صحبت کنم راجبش، چون به نظرم یکی از مشکلاتیه که خیلیا دارنش، اون ترس از باشگاه رفتنه. من خیلیا رو دیدم که دوست دارن بیان باشگاه و بدنسازی رو کار کنن ولی میترسن. و علت این ترس چیه؟ علت این ترس مسخره شدنه. اینه که بیان روز اول با 2.5، 1.5، 3.5، 5 یا 7.5 یا هر چیزی تمرین بکنن و نسبت به دیگران قضاوت بشن. اصلا شما نباید این برای شما مهم باشه. چرا؟ چون وقتی شما توی بدنسازی مخصوصا اوایل کار اگر براتون مهم باشه که کسایی که توی اون باشگاهن نسبت به شما راجع به شما چی فکر میکنن، شما هیچ وقت نمیتونید بدنسازی رو شروع بکنید. منم مثل بقیه از 2، 5 و 1 و 3 شروع کردم و رسیدم به 7.5 کیلو، 12.5 کیلو، 15.5 کیلو تا به بالاتر. و این اصلا نباید ذهن شما رو درگیر بکنه، چون شما قرار نیستش که اجازه بدین بقیه با مسخره کردنتون یا با اینکه راجع به شما چی فکر میکنن باعث بشن که ذهن شما به هم بریزه و شما نتونید به ورزش کردنتون و به پیشرفت خودتون برسید. پس اینو بدونید، هر چی دیرتر باشگاه رو شروع بکنید دارین به خودتون ظلم میکنید و دارید این مسخره شدن رو بیشتر میکنید. شاید بپرسید چجوری مسخره شدن زیاد میشه؟ اینجوری که تو هرچی دیرتر باشگاه رو شروع بکنی 100% بیشتر چاق میشی، 100% بیشتر لاغر میشی، 100% بیشتر بدن دهم ریخته تر میشه و اون مسخره شدن بیشتر اتفاق میفته. پس هر وقت جلوی این آسیب و این ضرر رو بگیری به نفع خودته. تو باید هرچی زودتر باشگاه تو شروع بکنی اگر تصمیم به باشگاه رفتن جدی. خب تا اینجای ویدیو چطور بود؟ اگر تا اینجای ویدیو لذت بردی خیلی خوشحال میشم که واسه این ویدیو لایک بزنی و اگر میخوای ویدیوهای بعدی من رو هم ببینی توی کانال حتما سابسکرایب کن و اگر میخوای اولین نفر از ویدیوهای من مطلع بشی حتما اون زنگوله بغلش رو حالت آل بذار که هر وقت ویدیو جدید گذاشتم واسه نوتیفیکیشن بیاد و اولین نفر ویدیو جدید رو ببینی. خب حالا ما اینو در نظر میگیریم که تو الان تصمیمتو گرفتی، میخوای بری باشگاه و این یه تصمیم قطعیه، چیزی جلودارت نیست. خب تبریک میگم اگر این تصمیم رو گرفتی. نکته بعدی که من متاسفانه با وجود مربی خصوصی تازه چندین ماه پیش متوجه شدم اینه که سنگین زدن ملاک نیست. ببینید سنگین زدن خیلی حال میده. خب من خودم قبول دارم سنگین زدن یکی از فیوریت ترین کارهای منه، ولی اینجا ورزش پاور لیفتینگ نیستش که ما بخوایم قدرت خودمون رو ببریم بالا. این ورزش بدنسازیه. به قدرت ما جایزه نمیدن، به بدن زیبا ما جایزه میدن. خب من جو باشگاهمون جوری بودش که مجبور بودم خودم رو اثبات کنم. تنها راه این که من خودم رو اثبات بکنم این بودش که سنگین تمرین کنم. چرا؟ چون متاسفانه تو ایران پاور لیفتینگ و بدنسازی با هم دیگه قاطی شده. انگار که هر کی سنگین تر بزنه برنده است. نه، اصلا این کارو نکنین. هیچ وقت شما درست تمرین کردن و فدای سنگین زدن نکنید. شما هرچی سنگین تر بزنید ولی اگر حرکت رو سریع انجامش بدین، اگر دامنه حرکت رو رعایت نکنید، اگر مثلا موقع پرسینه با دمبل یه دستتون بره بالا یه دستتون بمونه پایین، این کار رو هیچ وقت انجامش ندین. عوضش سبکتر تمرین بکنید اما درست تمرین کنید. میگم همونطوری که گفتم اصلا مهم نیستش که وزنه‌ای که دست شماست چیه. این حرفی که میزنم باعث سوء تفاهم و اشتباه نشه. نه اشتباه قاطی نکنید مسائل رو با هم دیگه. شما باید از حداکثر توان خودتون استفاده بکنید، ولی حداکثر توان شما باید جوری باشه که حرکت درست انجام بشه، دامنه حرکت حفظ بشه، حرکت ها سریع نزنید، چون اینا اصلا فایده ای نداره. عوضش شما باید دامنه حفظ بشه،
درست حرکت زده بشه. و میگم همونطوری هم که گفتم، بازم میگم هیچ وقت درست و اصولی تمرین کردن و فدای سنگین تر تمرین کردن نکنید. اصلا هیچ اهمیتی نداره که بقیه راجب شما و وزنه‌ای که دست شما چی فکر میکنن. مهم اینه که شما پیشرفت بکنید. نکته بعدی که میخوام راجبش صحبت کنم، نکته‌ای که من خودم هم هنوز درست نتونستم باهاش کنار بیام، ولی جدیداً خیلی بهتر دارم باهاش کنار میام. رژیم گرفتن یکی از مهمترین فاکتورهای بدنسازیه. من خودم تا یه هفته پیش نمیتونستم درست رژیمم رو رعایت کنم، چون واقعا سخت، مخصوصا برای منی که یه مقدار چربی بدنم بالاست نسبت به اون چیزی که توی ذهنمه. برای همین نمیتونستم آنچنان درست رژیمم رو رعایت کنم. و حالا باز من خیلی ها رو دیدم که اصلا رژیم و برنامه غذایی نمیگیرن. این اشتباه خودم هم داشتم تا یه هفته پیش میکردم، ولی هیچ وقت واسه تغییر دیر نیست. شما باید رژیم غذایی داشته باشید و فقط زدن دمبل و تمرین کردن نیاز نیست. شما باید در کنار تمرین درست به بدن غذای درست برسونید. برای شما یه مثال ساده میزنم. فکر کنید شما میخواید یه ساختمون بسازید، 50 تا کارگرم دارید، ولی وقتی به کارگر میگی بساز، کارگر میگه خب مصالح کو. متوجه شدید؟ کارگر بدون مصالح نمیتونه ساختمون شما رو بسازه. پس این چی میشه؟ این مثل اینه که شما میری تمرین میکنی و به بدن میگی بساز و بدن میگه من پروتئین کافی ندارم، کربوهیدرات کافی ندارم، آب کافی ندارم. شما باید مصالح به بدن برسونید. ویتامین کافی ندارم. شما باید همه چیتون طبق برنامه باشه. بدنسازی ورزشیه که مو به مو همه چیش باید روی کاغذ نوشته شده باشه و شما باید از روی اون کاغذ مو به مو اجرا بکنید. متاسفانه یکی از بدیهای این ورزش اینه که واقعا بخش رژیمش وحشتناک سخته. چرا؟ چون شما اگر در اولویت این باشید که زیاد غذا بخورید، زیاد غذا خوردن واقعا فاجعه است، واقعا سخته، و کم غذا خوردن هم باز واقعا فاجعه است و واقعا سخته. ولی مهم اینه که در نهایت اون چیزی که شما به دست میارید انقدر لذت بخشه که شما اصلا براتون مهم نیستش که غذا کم بخورید یا غذا زیاد بخورید. واقعا به من اعتماد کنید، ارزششو داره. آخرین نکته‌ای که قراره تو این ویدیو بگم و مهمترین نکته، این نکته است که خیلیامون مخصوصا توی ایران هنوز افکارمون نسبت به مکمل‌ها و داروها اشتباهه. چون ما خیلی زیاد شنیدیم که فلان بدنساز 20 سالگی مرد، فلان بدنساز 30 سالگی مرد، فلان بدنساز 40 سالگی مرد. من زیاد قرار نیست راجع به بخش دارو و استروئید و تستوسترون ها صحبت بکنم، چون قراره اصلا یه ویدیو جدایی باشه که آپلودش کردم. حتما اینور یا اینور یکی از این بالاها میذارم لینکشو که شما ببینید. ولی خیلی کوتاه بهتون بگم این افکار اشتباهه. چرا؟ چون زمان قدیم علمی راجع به استفاده از استروئیدها و تستوسترون ها وجود نداشت، علمی راجع به استفاده درست مکمل ها وجود نداشت و شاید خب همین الان بگی که این چه حرف مزخرفی، هنوز خیلی ها دارن میمیرن، من فلان فامیلمون هفته پیش مرده. درسته. ببینید استروئید و تستوسترون که میگم بحثش جداه، اصلا یه بحث خطرناک و یه بحث علمیه که توی یه ویدیو دیگه کاملا توضیحش میدم، چون تجربهشو خودم به شخصه داشتم. حالا راجبش توی اون ویدیو صحبت میکنم و راجب مکمل هم مفصل قراره یه ویدیو دیگه بگیرم که صحبت کنم. ولی خیلی خلاصه بهتون بگم بدنسازی ورزشیه که شما باید مکمل مصرف بکنید و اگر بخواید بدنتون به حد مطلوب برسه باید از استروئیدها و تستوسترون ها استفاده بکنید. و همین فکر میکنم که برای اولین ویدیوی چنل مخصوصا کافی باشه و میگم حتما نظراتتون رو برام کامنت بکنید. خیلی دوست دارم که نظراتتون رو بدونم راجع به کلا ویدیو، کوالیتی ویدیو، راجع به هر چیزی که فکر میکنید، کم و کاستی داره، انتقاد، پیشنهاد، هر چیزی که فکر میکنید رو توی کامنت ها برام بنویسید که من اصلاحش بکنم یا راجبش ویدیو بسازم. و همین
دیگه ویدیو رو از این طولانی تر نمی کنم. مرسی از اینکه این ویدیو رو تا آخر نگاه کردین و تا ویدیوی بعدی خدا یار و نگهدار شما.